قدمت بر خاندان نوت خجسته باشد. الها با لبخندی بزیبت، با سخنهای نفیست، با قدمانی های عجیبت به دل هر یک از اهل و عائلت مهر بخشید. مهر پر از صداقت، مهر پر از رفاقت، مهر پر از عشق و محبت صمیمانه. دختری نازنین من، فرشته خاندان ما، از نام پدر و مادرت گفتنی هستم که از همان روزی که خداوند برای من تو را هدیه نمود، آرزوی آن را داشتیم که تو را در جامعه عروسی ببینید. این همه بخت و تختی بلند دختر جان برایت مبارک باشد. خدمتگزار شوهرت باشی، فرمانبردار ایشان شوی، جفتی مناسب گردی و قدمهایت در زندگی مستقلانه استوار باشد. ای آشیان زندگی، ای منزل نزد قدوم، با تو بودم یار قرین 18 بهار پرسمن. کی دانمت ای در زندگی همسوز بوده است. دختر به درگاه پدر ستاره روز بوده است. شامی که رفتم از برت طفل زدامانم گریخت. آهم سمایت را گرفت باران اشکم